بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز ما سر برنامه Word فرمان پیکچر است. شما می این قسمت بالای تصاویرتان می نویزد کلک زدم This PC. شما می توانید در تصاویری که در داخل خود کمپیوتر دارن از اگر از تصاویر انتخاب کنین برین. خب تصاویر زیاد اینجا من دارم در موضوعات مختلف، دیزاینه یا هر موضوع دیگه که باشه شما من نیاز دارین استفاده کنین. خب بعضی از اوقات از ما بعد تصاویر میاریم یک موضوعی که خوش ما نمه یا نمیخوایم داشته باشیم، یک بگراند یا یک چیزی هر چیزی باشه میخوایم پسش کنیم، میتونیم پس کنیم. تصویر انتخاب کنین، این زد بزنیم ببینین تصویر با ما شما میایه. تصویر بسیار با کیفیت بالا. اگر شما ریموو بگراند بزنین بگراند چه بود طرف میکنه. بگراند مارکر یوز تو کیپ سایه هایی که باید با شما میگیم نه اینی سایه رو تو از بین نبری، سایه رو باید دست قسمت سلکشن بر ما شما نمایش بده. پس میتونین اون سایه را تک مارک بزنین و این قسمت ها رو همچنان به این شکل خب انتخابش کردم و سایه هایی که تمام ریموف شده است و این بکگراند ها هستند. خب این قسمت ها این بکگراند طرف مارکر رو ریموف سایه هایی که باید پس یک کلک بزنین کیپ بزنین ببینین فقط تصویر شما و سایه بک‌گراند مکمل رو در پشت. خب نیاز پیدا میشه که بعد وقتا اتفاق باید بفته. دسکارد پس کنش که حالت اولیه. من در قسمت کلکشن تصویر تصویر رو بتونید شفاف بسازین. هر چقدر که ما شما این قسمت میریم تصویر برای شما شفاف شده میره و هر چقدر که این طرف میریم شفاف تصویرت کم میشه. اگر ما میخوایم بگیم هم شفاف شوه هم روشنایی زیاد، پس هم میتونید شفاف بسازین و هم روشنایی رو بسیار زیاد بسازین. ببینید این رقم یک تصویر شفاف روشنه بسیار زیاد میتونید داشته باشید. بعض از اوقات هست که اگر شما تصاویر عکستان میگیرین از موضوعاتتان وارد میکنین میگین ما میخوایم که به طور مثال من یکی از این تصاویر بگیرم، مثلا این تصویر رو گرفتم اینزت میزنم. خب این تصویر بر ما شما آمده ضعیف از خط است یا آتیگ است. به این قسمت کلک کنید در قسمت کرکشن تصویر برین بودین که تصویر مخوام شفاف تر شد. هر چقدر فوکس رو میگیرین بینید تصویر بسیار واضح خودم میکنه. پس بقدر واضح بودن اون تصویری که خیلی خط تاریک است ما میتونیم از این فرمان استفاده کنیم. این یک فوتوشاپ بسیار ساده در برنامه ورد و بسیار پروفشنال. شما تصویر تانستین ایجادش کنید، کنترل اس بزنید با مو کیفیت براتون ثبت شد. و بعض وقت از برنامه ورد یکان برنامه یک چیز خوبی جدا که سیو از پکچر رو میتونین کردن. چیزی که شما درست کردین سیو شده به عنوان یک تصویر سیو بزنین. یعنی از برنامه ورد یک چیز یکان تصویر کار داری میگی کاش کیره و میتونستم در کمتر خود داشته باشم. پس رایت کلک سیو از پکچر زدن و اونا رو شما سیوش میکنین. موضوع بعدی ما شما ایست به کالر رنگ های متفاوت اپلای کردن میتونین. سچوریشن مقدار رنگ هاست به وجود 66% رنگ ها اپلای شده برای خواهد ایجا بگیرین رنگ ها را اپلای کرده میدن. اگر از این رنگ های دیگه استفاده میکنین کمتر خیره تر و بیبینین اوتوماتیک با مو کیفیت رنگ برن مویش یا هر چیزی که مو شما مد نظر میگیرین میرخم تصاویر سابقه تر بگویم برتا مکمل رنگ رفتگی و دیموشون رد. وقتی که ما رنگ ها را تشکیل میدیم این رنگ های خیر است و اگر که قسمت مور کالرز کلک میکنین باز رنگ های دیگه ریج شما دارین. باز مور کالرز کلک کنین چمن آشنایی دارین که اگر خواسته باشین مقدار رنگ سرخ چقدر باشه، سبز چقدر باشه یا یک کود رنگی هست میتونین بزنین. خب مثلا کود رنگی 000 میدونم رنگ سفید است و یکان کود دیگه که FF میشه میکنین هر دیگه هست یا استاندارد از اینجا استفاده میکنین. اوکی بزنین با مور هم رنگی که خواسته باشین شما تعیین کردن میتونین یا ست کردن میتونین. ست ترانسپرنت کالر فقط یک رنگه و بک‌گراند یک رنگه او طرف میکنم. من میگم اینی رنگ بک‌گراند هم روی بک‌گراند منشد چون این تصویر ما 256 کالر داره فقط یک رنگش توان داره که پس کنه در قسمت مینوی کالر ها. و پیکچر کالر اپشن اگر ما باز دوباره قسمت کنیم پیکچر کالر به ما شما می پرستایی که ما شما اینجا داریم قسمت مقدار رنگ سچوریشن آیا رنگ زیاد باشه یا کم باشه و کالر تونیک تونر که استفاده میشه و خالقات قسمت تیمپرچر در جایی که برای زی ست میتونیم ما شما کنیم میتونیم شما این رقم مقدار درجه رو ستش کنیم. خب اینا کالرهای رنگی باز هم هستن که شما میتونید استفاده کنید.
قسمت های دیگه شما کل آپشنش کار نمیکنم چون دیگه باید بخوانم اینا را و دیگه هیچ چیز خاص نه. آرتستیک حالت های هنرمندانه، مارکری، پنسیلی، نمیدونم پنسل اسکیچ و میشک گلاس شیشه ای پاستلز پاستلی سموتن نرم و و و سمنت نخام سمنت سمنت ور شده گیوری. پس شما هر دیزاین را که میخواین میتونین برش بده. بسیار تصاویر جالب را میدن قبل کنینش. حالا تای ارتفکت هست، حالا تای هنریست های ترانسپرنسی. بعضی خود ما میگن چیزای دیزاین ها رو میتونیم نیاز داریم که تصویر در بکگراند ما شما باشه، خط اینی اندازه یا به اینی اندازه، اینی اندازه به نظر خوب است. یعنی هدف من نمیفهم که شما گرفتین نگرفتین، من اینی حکس هم یارم. خب یک مشکل چالش میسین که حکس جا بجا کده نمیتونیم، میسینیسون کده نمیتونیم، کلک بزنین انفرانت انتخاب کنین. انفرانت رو که انتخاب کردین بعد میتونین حکستان هم به اون چهار طرف ببرین. یک وقت اگر یک دیزاین میدادین نگان چیزا رو مجلات درست میکردین خلق میکردین، خب این دیزاینش آمد، بعد برین مثلا از مینوی که بعدها خواست بخوانیم از تکس باکس ها یا هر موضوعی که دیگه که شما خواسته باشین دیگه میتونین نشته کنین. مثلا کاربر انستیتیوت کنترل انتخاب کرده، کنترل پلوس برکید خوب کلانش مثلا من میکنم شنا و ایچون رنگ داره فلش هم نو فل میگرم، رنگش او طرف که چون بگراند همی میخوام داشته باشم و اوتلاینش هم نو اوتلاین میگرم که اوتلاینش مشخص نشه بر من. فقط تنها چیزی که مثلا میخواستین دیزاین های مت ها و رشته ها برای شما بوده میتونه که این رقم یا او رقم یا هر شکل دیگه که شما میخواین داشته باشین. این یک چیز بسیار واضح خوب است. این قسمت میاریم اما یک بکگراند که جالب رو میتونیم بوده. خب تصویر از نگه، چون اگر من سرگرم دیزاین چم فکر کنم وقت زیاد ما رو در بر میگیره، یک وقت میبینیم که ویدیو وقتش پوره شده و ما هنوز در رسامی کشیدن بند هستیم. خب دیزاین هست خوب بالا خوش آدم میگرد کار کرده باره. تصویر ما آوردیم، تصویر آوردیم، ترانسپرنتی رو کار کردیم، کمپرس تصویر فشرده میسازد. تصویر فشرده به این مفهوم که تصویر اگر سایز بسیار بالا باشه 320 220 به این اندازه میتونه ساخته، حجم میشه کم کنه، سنجش کنه که اندازه می با مو کیفیت برات میگیره. اگر ما شما در این قسمت میریم کلک میکنیم چنج، من میگم تصویر چنج شوه. خب حالا ما بینم یک تصویر مثلا بر ما شما بیا که تصویرش کیفیتش بالا باشه، یک تصویری که وال پیپر یا چیزی باشه. خب یکی از این وال پیپر ها رو انتخاب کرده، انزرت میزنیم، اینو فکر کنم که بخاطر اینا ببینیم فعال شدن 320 پیکسل بر ما تبدیلش کن، 220 پیکسل تعیینش کن، وب تعیینش کن، ایمیل تعیینش کن یا با مون دیفالت که باشه. ما میگیم به شکل HD تبدیل شد، پس این تصویر ما میشه HD. کیفیت خود اکتبا ندست میتر هر چقدر ما شما ایر ضعیفتر ضعیفتر ساخته میریم. خب پس ریسیت تصویر برای تولیه میره. این قسمت دیزاین های جدید و بسیار مقبول مقبول هست که شما اگر بمان دیزاینر میتونین استفاده کنین، نظر کنم شما بسته باشین. من از این شکل استفاده میکنم چون اکثریت شما میتونیم کار کنیم. بعد رفته در قسمت پیکچر باردر، باردرش هم میتونین رنگ های مختلف را پرتین، هر رقم بر رنگ و دیزاینر که خواست شما خواسته باشین. معمولا هم شکل تصویر که باشه بهتر تر و معقول تر میه، یا مثلا ویش اگر جیری مثلا ما گرفتم اشارات متفاوت، یا از این قسمت ها شما بینین افکت های تریدی هست، میتونین انتخاب کنین شهر و میتونین سایه برش پرتین، به کوم طرف باشه پایین بالا سایه از کدام طرف برم شما به رفلکشن هنکاس هنکاسات تصویری که برم شما در قسمت پایین برم شما میه هنکاس میتونین گرفتن. دیگه پیکچر افکت باز رفته قسمت سافته جالت نرمش هم در نظر میگیرین که میگه نمی تصویر زیاد نرمش وقتی من کلیک میزنم اپلای نمیشه. چرا؟ به خاطر تصویر 3D است. یعنی اگر من تصویر بیایم ریست بزنم وقتی که من میرم در قسمت پیکچر افکت، وقتی زمان میرم در سافتویر، این تصویر خط میسازه. چرا این کار انجام میده؟ این فوکاس ما آل سر خود تصویر است، چون باردرایی که اگر زیاد رنگ روشن داشته باشن در چشم میخورن، وقتی که ما تصویر میبینیم میره میبینیم نی باردرش. پس شما میتونیم باردرایش اگر زیاد پر رنگ باشه چشم ما رو باردر زیادتر مصرف میخواد میگن تا خودت به تصویر. پس یکی از افکت های جالب دیگه بود بیوال و نیمبوس هم. خب قسمت شما دارین طبعا اگر در 3D آپشن ما شما کلک کنیم گپایی که در قسمت بالا کار کردیم
ترانسپرنتی خود رنگی که از سایه بر ما شما به سایز سایش تا چقدر باشه.